نک بوته که بنشانم، نک خوشه که بردارم، نه بر جا مانده بر روی زمین بذری که برچینم. سراسر گنجه و انبار و پستو را به دقت جستجو کردم، در انبار محبت ارزنی جستم، جان را در حریر ابر خیساندم و در رؤیای گلبرگ باران دیده گنجاندم و در جهواره اندیشه پروردم و آنگه در هوای تازه گرداندم و در باغ غزل کشتم و در گلخانه الفاظ رویاندم. یکی بود و هزاران شد، هزاران بیشماران شد. محبت هم زبان خودش رو داره، محبت بالقوه به درد نمیخوره، باید بتونید اون رو ارزانی کنید، باید بتونید اون رو بیان بکنید، به دیگران قوت قلب بدید و محبت خودتون رو به دیگران منتقل کنید، از اونها محبت بگیرید. آقای امیر درخشان عزیز برنامه رو اداره میکنه، از سیمونه سپاسگزارم و سیمونه از شما هموطنان ارجمند و عزیزم از بابت پشتیبانی از تلویزیون و از این برنامه ناچیز ما. بنگاه نظرسنجی گالوپ یک نظرخواهی انجام داده در ایالات متحده آمریکا. این نظرسنجی به نظرم نشانه تغییر تحولاتی است که در روحیه مردمان این مملکت پدید آمد. آخرین نظرسنجی درباره موافقت یا مخالفت مردم با سیاست آقای اوباما در مورد داعش، یعنی استفاده از ابزار نظامی برای سرکوب کردن داعش، در مرحله نخست هم که بمباران هوایی بود و اینکه بالاخره این بمباران ها به سوریه هم کشیده شد، الان جغرافی های سوریه هم در واقع از هدف های ایالات متحده آمریکا علیه سه فرقه و گروه اسلامی است، یکی جبهه نصرت که رهبرش کشته شد الترکی، یکی هم خراسان باز رهبر اون هم کشته شد که مدتی هم در ایران زندگی میکرد، آقای محسن فضلی، و بالاخره داعش، گروه داعش. خب از مردم آمریکا سوال شده این بار که آیا با این سیاست موافقید یا مخالف. حدود 60% از مردم آمریکا با حمله نظامی علیه داعش اعلام موافقت کردند، در حالی که اگر بررسی بکنید نظرسنجی ها رو طی حدود 25 سال اخیر، اونم در مورد مواقعی که ایالات متحده آمریکا ضروری میدید از اهرام نظامی، از قهر نظامی علیه کشورهای دیگر استفاده بکنه، مثلا حمله به افغانستان بوده، حمله به لیبی بوده، دو نوبت حمله به عراق بوده، یکی از مهمترین اونها موقعی بود که صدام حسین کویت رو گرفت. و وقتی ایالات متحده آمریکا میخواست به افغانستان حمله بکنه، بالای 90% مردم با سیاست آمریکا در زمینه دخالت نظامی در افغانستان موافق بود. 30% امروز از رقم کسانی که با حمله نظامی موافقند کاسته شد، در حالی که امروز خطر بیشتر آمریکا رو تهدید میکنه و جهان غرب، به ویژه بعد از این بدمستی هایی که داعش در عراق از خودش نشان داد و مردم جهان متوجه شدن یک گروهی پدید آمده که قصد داره که حکومت اسلامی رو در سراسر جهان برپا بکنه، از روم گرفته تا اندلس، از بغداد گرفته تا شامات، و اینا تصمیم دارن که عملیات تروریستی رو به آمریکا هم بکشن. که اون که ایالات متحده آمریکا همین چند روز پیش اعلام کرد که بزرگترین خطر از ناحیه گروه خراسان بوده، در فرقه خراسان در سوریه، که این گروه برنامه‌ای تهیه دیده بود برای انجام توطئه‌های تروریستی در خاک ایالات متحده آمریکا. 60-90 بعد، البته در دوره ایم که کلینتون تصمیم گرفت به لیبی حمله بکنه، کسانی که موافق بودن با سیاست هایی بالای 70% بود، 70% مردم آمریکا موافق بودن که حمله ایالات متحده آمریکا به صورت عملی بشه به لیبی، و اون زمان
آمریکایی‌ها بر این باور بودند که ایالات متحده آمریکا باید نقش رهبری خودش را حفظ بکنه در سطح جهان و مواظب نظم نوین جهانی باشه. امروز اما صحبت از بازگشت به نظم کهنه در جهان، بازگشت به قرن 19 و بازگشت به دوران جنگ سرد و جنگ‌های تسلیحاتی، از جمله این سرمایه‌گذاری اخیر ایالات متحده آمریکا در زمینه فناوری هسته‌ای و مدرن کردن یا نوسازی زرادخانه اتمی ایالات متحده آمریکا بعد از تست موشک قاره‌پیمای روسیه توسط آقای پوتین و همینطور دخالت پوتین در امور اوکراین، دخالت در اوکراین، تجاوز به اوکراین، از همه مهمتر تجاوز به اقیانوس منجمد شمالی. برای چی؟ برای کشف ذخایر نفت و خیز برداشتن به قصد مالکیت بر بخش‌های نفت خیز آرکتیس در اقیانوس منجمد شمالی. خب همین الان در ارجمندم، اجازه که از بازار موسیقی عبور بکنیم و برگردیم. دیدار داریم با چی؟ با عکاس کاخ سفید، عکاس سیاسی در ایالات متحده، که سیاسی ترین عکاسان ایرانی در آمریکا، که عکس های ممتازی تهیه کرده از حوادث و صحنه های سیاسی این مملکت. و خود آقای عباس شیر محمدی معروف به چی؟ بهترین عکاس در قلمرو عکس های پانورامیکس، عکس های پانورامیک، اینا عکس های پهناور. تا لحظاتی دیگه هنرمندی که از دریچه دوربین دنیای سیاست رو در ایالات متحده آمریکا نظاره کرده، اونم کجا؟ قلب قدرت، یعنی کاخ سفید، یعنی کنگره ایالات متحده آمریکا. امروز زنگ زدم با آقای شیر محمدی صحبت می‌کردم، گفتم کجا بود؟ گفت سنا بود، از سنا آمده بود و برگشته بود با دست پر. اما روزهای پریشانی سر این مملکت، اون چی که در خاورمیانه داره میگذره، اسباب نگرانی شده. ولی جالبه که بسیاری از مخالفان سیاست‌های پرزیدنت اوباما هم با طرح برای سرکوب فرقه خراسان و جبهه نصرت و داعش سخت موافقن، مثل سناتور جان مک‌کین، سناتور جمهوری‌خواه. آقای عباس شیر محمدی عزیز، درود بر شما. درود بر شما، شب شما بخیر و صبح دوستان عزیز در هر جای دنیا و روزشون بخیر. خیلی خوشحالم مجددا شما رو میبینم. قربان شما، منم همینطور. ممنون. خب آقای شیر محمدی عزیز، اول به من بفرمایید، چون بار گذشته درباره سیکرت سرویس صحبت میکردیم که نهاد خیلی مهمی در ایالات متحده آمریکا است. امروز هم انتقاداتی به سیکرت سرویس هست بعد از اینکه دو تن بدون داشتن مجوز از روی دیوار پریدن دوباره دو کاخ دو نفر بودند، آقای شیر محمد دو نفر بود. و به درون کاخ پریدند و وارد اونجا شدند و انتقادات سختی به سیکرت سرویس شد و گفته شد که اونا اهمال کردند در مراقبت از کاخ سفید. اما آقای شیر محمدی نظر دیگری داره. آقای شیر محمدی، والا ببینید، حفاظت جاهای امنیتی آمریکا، مخصوصا کاخ سفید، سنا، کنگره و جاهایی که و سفارتخونه ها، اینا زیر نظر سیکرت سرویس یا پلیس امنیتی آمریکا هستش که اونا در تحت نظر دپارتمان آف تریجری یا خزانه‌داری آمریکا هستن. ولی شما اینو در نظر داشته باشید که وقتی که الان فقط من مثال خیلی کوچیک به شما بدم، 198 تا رهبر دنیا و نخست وزیر دنیا الان در نیویورک هستن، درست؟ و برای هر کدوم اینا مینیمم بین 3 نفر تا 15 تا دیتیل، یعنی یا میتونیم بگیم پرزیدنشال دیتیل یا وی آی پی دیتیل، اون سیکرت سرویس های هستن که باشون 24 ساعت هستن، اینا در نظر گرفته شده. هر کدوم این یونیت ها، هر کدوم این واحد ها باید با یک مرکزی در تماس باشن 24 ساعت، یعنی از زمانی که از تخت و خوابشون پا میشن تا مسواک میزنن، تا صبحونه میخورن، تا دوباره شب بر میگردن میخوابن، 24 ساعت اینا تحت نظر و حفاظت سیکرت سرویس هستن.
شما فقط تصور بکنید این فرکانس رادیوها و بیسیم هایی که الان در نیویورک هست، تصور بفرمایید این رفت و آمدها، کنترل رفت و آمدها، خیابونها و حتی رستورانها، چون اینا همشون باید غذا بخورن، روز سه بعد باید غذا بخورن، تو خود سازمان ملل هم شاید دو تا سه تا چهار تا برنامه بیشتر نباشه. درست. الان شما در هر رستوران درجه یک نیویورک برید اینا رزرو شده. یک آپریشن و یک واقعا حرکت بی سابقه هست و اینا تا آدم داخلش نباشه احساس نمیکنه که چقدر سخت هست و چقدر پیچیده هست. خب طبیعتاً با انسان سر کار دارن، طبیعتاً با اشتباه انسانی بعضی وقتا مواجه میشن و اشتباهاتی میشه، ولی اون پروتکل و اون برنامه هایی که ریخته شده واقعاً کلین هست، یعنی کاملاً شفاف، لحظه به لحظه است، لحظه به لحظه است. آقای شیر محمدی، این کسانی که مأمور حفاظت میشن از رهبران کشورهای، شخصیت‌های خیلی مهم عالی مقام، اینا الزاماً زبان اون کشور رو بلدن یا نه؟ معمولاً ببینید، معمولاً 4-5 تا زبان هست که اینا زبان‌های خب رسمی دنیا هست، انگلیسی، فرانسه، اسپانیایی یا اسپانیش، چینی، ژاپنی و روسی. اینا معمولاً ایجنتای رو میذارن که لااقل از اون گروه یکی دو نفرشون بتونن باشن و تمام اینا مترجم دارن، مترجم باشون هست، یا از طرف خود استیت دپارتمنت که وزارت امور خارجه هست، یا از طرف سفارت خونه های اون کشورهایی که هستن، کالچر اتاشهشون یا اون رابطه اجتماعی و رابطه کالچرالشون، اینها ملتزم رکابن به قول خودمون که در ایران میگفتیم. خب و فوری ترانزیت اینا وقتی مأمور حفاظت از جان این شخصیت ها میشن، ملزم هستن به اجرای دستورات اونها یا اصلا هیچ ارتباطی با اونا ندارن، کارشون فقط مواد؟ اونا اصلا به پروتکل برنامه اونا هیچ کار ندارن، اونا فقط مسئله حفاظت در بینه و حتی در حالتی که اگر احساس بکنن که جون اون شخص و هیچ کاری به مسئله سیاسی اون و دید سیاسی طرف یا اینکه اون دشمن آمریکا باشه یا دوستان، اصلا موردی که اینا کار ندارن اون هست. حتی در مثلا شما دیدی در سپتامبر المنت تو فیلم های یکی دوتا از داکیومنتری فیلم های هم که تولید شد نشون دادم که سیکرت سرویس دقیقا یقه آقای دیک چنی رو گرفت و کشید بیرون از توی سیچویشن رو، برای اینکه میخواست بمونه و اصلا، یعنی واقعا کشیدنش بیرون، خودش رو کشیدن بیرون. و اینا اینقدر در اون لحظه ها قدرتشون آلتیمیت هست، یعنی وقتی که مارین وان یا همون هلیکوپتری که پرزیدنت رو از کاخ سفید بلند میکنه و بلند میشه، خیلی جالبه، میدونید اینا دیکوی دارن، یعنی هلیکوپتر شبیه دارن، سه تا هلیکوپتر هست و دو تا اینا معمولا بالای واشنگتن مانیومنت میمونه. آه. و زمانی که هلیکوپتر خود پرزیدنت بلند میشه، درست مثل اون بازیایی که دم بازار یا تو خیابونا سه تا ورق میذاشتن و اینجوری با دست بازی میکردن و شما در تو دو سه ثانیه نمیدونستید اون سنگ یا اون ورقی که نشون شده بود کدوم هست، این هلیکوپترها اون بالا شروع میکنن اینطوری با هم تغییر جهت دادن و تو یک لحظه با اینکه دارید نگاه میکنید اصلا متوجه نمیشید که هلیکوپتری که رئیس جمهور توش بود کدوم بود. آها. و ردگم میکنن. امیر درخشان عزیز، خواهش کنم حتما هلیکوپتر کاخ سفید رو نشون بدید، هموطنان بدونن درباره چی صحبت میکنیم. به اضافه ایرفورس وان، یه بار من از شما پرسیدم که آیا هیچ وقت خود شما سوار ایرفورس وان یعنی هواپیمای ویژه رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا شدید یا نه، که به من فرمودید یک بار در زمان جورج بوش پدر از لس آنجلس به واشنگتن دی سی، درسته؟ بله دقیقاً. خب بنابراین در این هواپیمای ایرفورس وان من فکر میکردم فقط رئیس جمهور و خانواده او میتونن یا افراد نزدیک به او، ولی به نظر میرسه که مهمانان کاخ سفید هم یا کسانی که همراهی میکنن رئیس جمهور رو میتونن سوار اون هواپیما بشن. اون هواپیما ببینید هواپیمای شخصی رئیس جمهوره، همونطور موتورکید داره، ماشین شخصی داره، هواپیما داره و کشتی مخصوص هم داره، یعنی وقتی روی کشتی میره اون کشتی هر اسمی داشته باشه تبدیل میشه به نیوی وان و ایرفورس وان و مارین وان. معمولا وقتی توی سفرهای داخلی آمریکا هست،
سناتور یا یکی دو تا از کانگرسمنایی که در اون ایالت از اون ایالت هستن با خودش از واشنگتن میرن و برمیگردن. و اگر مثلا مسئله اقتصادی باشه، مسئله توسعه اقتصادی یه کارخونه باشه، یه چیز باشه، یکی دو نفر از وزارت اقتصاد آمریکا باش هستن. اگر سفرهای خارجی باشه که برای توسعه اقتصادی جهانی بره، همیشه دو سه تا از سی او شرکت‌های بزرگ آمریکایی مثل حتی ای بی، حتی گوگل، حتی اصلا گوگل خودش یه هواپیمای 757 داره که سالی دو هفته اینو به آقای کلینتون میده که هر استفاده خاص بکنه. البته اینا هم به ریپابلیکن ها میدن هم به دموکرات ها. جالبه. یه بار به من گفتید که آقای کلینتون وارد یک محفل یا مجلسی شد، خیلی شلوغ بود، طبق معمول کلینتون علاقه داشت بره بین مردم، سیکرت سرویس دوچار چنز شده بود و همه اصلا نمیدونستن چه خواهد شد، چه اتفاق میفته، نگران حال رئیس جمهور بودن. یکی از اونها رفت و کمربند کلینتون رو گرفت کشید. این چیز عادی بود. این تو 90% برنامه ها اتفاق میافتاد که ما میدیدیم چون ما این طرف بودیم. ببینید کلینتون یک به نظر من واقعا یک آهنرباست. یعنی توی مجلسی که میره همه بدجور بهش جذب میشن، خیلی خیلی دوستش دارن، بسیار بسیار آدم صبوری در بحث و صحبت با مردم. شما هیچ آثاری از سرعتی که زودتر مکالمه رو تموم بکنه و زودتر بره به نفر بعدی توش نمیبینید. خیلی راحت و همیشه هم به خاطر این مسئله همه جا دیر میره. اصلا معروفه که هر برنامه داره دیر میره. یعنی دیر اونجا رو ترک میکنه، یعنی دیرتر از بقیه اونجا رو ترک میکنه. هر مجلس قبلی باشه دیرتر میره. متوجه. همونقدی که واقعا این جذابیت رو برای خودش ایجاد کرده، تو وجودش هست که مردم میخوان دستشون بهش برسه، نمیدونم ببوسنش، بغلش بکنن، چیز بکنن، خود اون بیشتر تمایل داره که به مردم نزدیک بشه. و این یکی از مشکلات سیکرت سرویس دیتیل خود کلینتون هست، برای اینکه واقعا باید همیشه کمرش رو میگیرن و عقب هی میکشنش، عقب باز دوباره میره جلو. دوباره این نرماله برای کلینتون. لعنت به این لوینسکی که خوب به دل کلینتون ما جلد آخر لعنت. بخواب ببینم که این خب ویژگی شخص بیل کلینتون بود، خود هیلری کلینتون هم همین ویژگی رو داشت یا نه؟ هیلری کلینتون یک مقدار زیادی محافظه کارتر هست در برخورد با مردم. خیلی خیلی یه متانت خیلی خاصی داره، خیلی خیلی راحت خیلی قاطی نمیشه. کلینتون درست برعکسشه. کلینتون اگر خیلی جالبه، یه دستمندی دستش هست، من یکی از عکسایی که گرفتم که اتفاقا بسیار خوشش اومد و دو هفته بعد 2000 تا از اونو دفترش گفت که ما فوری چاپ بکنیم و اینو امضا کرد و برای کریسمس برای دوستاش فرستاد. فقط عکس دستش بود، یه دستبند پارچه‌ای، از این دستبندهای پارچه‌ای معروف که بچه‌ها توی مدرسه دست می‌کنن. و داریم الان اکثر اینجا آقای شیر محمدی، من برای شما فرستادم. بله خب همینجا خواهش می‌کنم نشون بده. خب بله بفرم. و این یه دستبند دستشه و خب من نمیدونستم این چیه، ازش پرسیدم که این چیه، گفت اینا بچه‌های کولومبیا، بچه‌هایی که کشته شده بودن، پدراشون کشته شده بودن و ما سعی کردیم از طریق سفارت یا یه جوری اینا رو حمایت بکنیم، اینا برای من بافتن و فرستادن به کاخ سفید و من همشون رو دعوت کردم برای یک کریسمس. همشون اومدن تو کاخ، نزدیک 100 خورده بچه. کلینتون یه آدم خیلی خیلی خاکیه وقتی با مردم، واقعا خاکیه وقتی با مردم مواجه میشه، ولی خدا نکنه که عصبانی بشه. عجب. من یکی دو موردش رو دیدم. واقعا بهتر جلوی روش نباشید. چی شد عصبانی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ اگه میشه گفت. بله توی چیز بودیم، توی کنفرانسی بودیم که یه فیلمی از زندگیش گذاشتن که بهش نگفته بودن قبلا قراره این فیلمو قبل از سخنرانی تو نشون بدیم. حالا من جاشو نمیتونم بگم، ولی یه کنفرانس بود، اتفاقا کنفرانس تو لس آنجلس بود. و یه نگاهی کرد به یکی از همون ادوانسش، گفت اینا کی آتورایز کرده بود، گفت که فلانی. بعد من قشنگ دیدم از بغل گوشش، واقعا اینو میگم، قرمز شد، همینطور اومد پایین و خب من نزدیک ترین بودم بهش اونجا و
برای عکس. یه اشاره به من کردن که برو کنار. بعد من گفتم چی شد اینا؟ گفت که این عصبانی که میشه هیچ کس جلوش نباید باشه. عجب. اگه خدا نکنه عصبانی بشه. خب آقای بوده نام علی انصار، نزدیک بود کلینتون ها یک داماد ایرانی داشته باشن ولی نشد. علی انصاری که دوست چلسی بود. بله دوست چلسی بود و نشد. نه نه، اینا دیگه مدتی هم با هم بودن، 4-5 سالی هم با هم بودن، ولی بعدن خب طبیعتا میدونید عشقای جوانی میدونید چجوری هست. نه. بالا پایین، بالا پایین داره. خب ایشون... حالا این بچه‌ای که در راهه دختر یا پسر؟ والا اتفاقا خیلی جالبه، من فکر میکردم که یه جای شنیدم که پسره و امروز صبح داشتم با یکی از دوستام صحبت میکردم، گفتن خود چلسی اصلا نخواسته کسی بدونه که این بچه چی هست، فقط دکترش میدونه و دو نفر از اون پزشکایی که مرتب میبیننش و اعلام نکرده، میخواد برای کاملا میخوان سورپرایز باشه برای خودشون. اعلام نکرد. اوه جالبه. چلسی هم که دکتر شده دیگه، دکتر در رشته تار. بله دکتر شده دختر کلینتون ها. خب من چلسی را یکی از مهره های سیاسی آینده میبینم، خیلی واضح. عجب، یعنی به سیاست علاقه داره؟ درصد. ایشون اگه یادتون باشه تو تلویزیون یه مدتی شروع به کار کرد، اسپیچ های خیلی قشنگی میده، خیلی قشنگ سخنرانی میکنه، واقعا قشنگ سخنرانی میکنه، بسیار دختر باهوش و برایتی هستش و خب تو خانواده هم که به دنیا آمده شما دیگه میدونید تمام مهره ها سر جاش هست و من واقعا بعید نمیدونم که یکی دو دوره دیگه چلسی از نیویورک خودش رو کاندیدا بکنه برای یا آفیس خیلی بالا، حالا یا کانگرس یا اترنی جنرال یا یکی از این آفیس های بالای سیاسی. این مادر داماد کلینتون هم که کانگرس بومن بود نیست؟ کانگرس بومن بود از پنسیلوانیا، یک دوره بعد شکست خورد و بعد الان دوباره سعی کرد، این دوره سعی کرد تو پرایمری نتونست بیاد جلو و ولی خب اینا دوستای قدیمی و سالها دوست کلینتون بودن، خیلی به فاندریزینگ های کلینتون شرکت کمک کردن، به مجالسی که پول در میارن، چون میدونید تمام این انتخابات روی پول هستش. آقا شیربامدی، خب فرمودید که یک بار سوار هواپیمای ایرفورس وان شدید، یعنی هواپیمای ویژه ریاست جمهوری که وقتی درش رو میبندن میشه کاخ سفید، یعنی تمام امکاناتی که در کاخ سفید هست در این هواپیما وجود داره. کجا نشستید؟ من تو طبقه خبرنگارا بودم، اون طبقه آخرش. ببینید ایرفورس وان چند تا طبقه، یعنی چند قسمت مختلف داره، یکی پرزیدنشال کوارتر هست، اون قسمتی هستش که خود رئیس جمهور هست، قسمت کامیونیکیشنشون هست که مهمترین قسمت ایرفورس وان هست که اون اصلا به کل روی همه بسته است و چیز هستش، یعنی شما فقط باید کلیرنس مخصوص داشته باشید که اصلا وارد اون منطقه بشید. بعد از اونجا کارمندایی هستن که با خودشون مسافرت میکنن و قسمت آخر هواپیما نزدیک 24-5 صندلی هستش که عین صندلی های جتای معمولیه، هیچ فرقی نداره. نداره. این مخصوص خبرنگارا و عکاسایی هستش که بهشون میگن وایت کور، گروه سفید، که با خود کاخ، یعنی با عکاسای کاخ سفیدن، با اونا مسافرت میکنن، همیشه باش هستن و اون سازمانی خبرگزاری هم که برای که این اشخاص براشون کار میکنه باید پول بلیت اونا بدن، چون این یک وسیله حمل و نقل دولتی هست. باید کرایه رفت و برگشت رو بدن به کاخ سفید. با کرایه رفت و برگشت هم تعرفه شرکت های معمولی هواپیمایی است یا نه فرق میکنه؟ نه، اینا چون همیشه مسافرت میکنن، چیز میکنن، یک کانترکت سالانه دارن، یه سیت، یکی یا دو تا سیت سالانه میخرن و این دیگه همیشه مثلا یو پی آی داره، رویتر داره، شیکاگو تریبون داره، ال ای تایمز داره، واشنگتن پست داره، همش داره. خب اون سفری که شما رفتید خود جورج بوش هم اومد سراغتون یا نه؟ نه اون سفر نیومد اون تو، ولی اگر رئیس جمهور خودش وارد اون منطقه خبرنگارا و عکاسا بشه طبق قانون باید به سوالاتشون جواب بده. آه یعنی اونجا میشه سالن کنفرانس مطبوعاتی؟ اونجا میشه دقیقا میشه پرس روم وایت هاوس. دقیقا.
بنابراین اگه اومد اونجا شما دیگه حق دارید ازش هر سوالی میخواید بکنید ها؟ دقیقاً. و سوالا هم همه رکورد میشه. تمام سوالا رکورد میشه و ثبت میشه. چه ماموریتی داشت در لس آنجلس که شما همراهی کردید اون رو؟ کمپین بودیم. ما چیز کمپین بودیم در رقابت با کلینتون؟ برای خود کلینتون در لس آنجلس بود. ما در سان دیگو بودیم تو هایت گراند هایت سانتیاگو و اونجا که تموم هر دوشون با هم گذاشته بودن در یک زمان فاندریزینگ گذاشته بودن و بعد که تموم شد ما برگشتیم طرف واشنگتن. آقای شیرمحمدی خیلی تشکر میکنم، سفر شما با بوشها به خیر بسیار گفتگو جالبی بود و هفته آینده پی بگیرید همیانان هم گفتگو با آقای عباس شیرمحمدی رو در خاطرات جالب تمام بینندگان عزیزتون در هر کجای دنیا که هست. خواهش می‌کنم تو میتونید برای ما عکس بفرستید که عکس‌ها رو نشون هموطنان عزیز بدیم، عکس‌های جالب، عکس‌های سیاسی از مرکز قدرت در واشنگتن. آقای ممنونم ازتون. آقای امیر درخشان عزیزم تشکر می‌کنم. هموطنان عزیز تا برنامه آینده.